سلام، دوباره خدمت دوستای عزیز، دوستا و رفیقا و کسایی که بیننده کانال چینال یوتیوبی امبرلا آکادمی هستن. هدف ما به درخواست های دوستا است، آنها رو کمک کنیم راه گیم به اروپا و از این مشکلات رهایی یابن. دوستای عزیز، یکی از دوستا از ما درخواست کردن، پرسیده بودن کامنت که گیم خودانداز هزینش چقدر است. گیم های خودانداز از نامش که معلوم است، کل مصارفش در دوش خودتان است، بستگی در خودتان داره چقدر هزینه ای برای خود در نظر دارین. و پیشنهاد ما برای دوستای کسایی که گیم خودانداز انجام میدن این است که حتما 100% اگر میتوانند ورزش انجام بدن، ورزش در کلاب برن، بدن سازی برن، روی پایه خود بیشتر کار کنن، پای خود، شانه، زیر بغل، بازو، مدت حداقل مدت 1 الی 2 ماه بدن سازی کار کرده باشن، که اگر در این مسیر رفتن، چون یک مسیری هست بسیار حوصله کار داره، تحمل کار داره و بدن خوبتر، که در اون مسیر انسان کم انرژی نشه و ناامید نشین. گیم خودانداز تا ترکیه بستگی به آدماش داره. اگر به دوش ما باشه تا سالونیک، اگر یک وقتی دوباره ترکیه برم، به ترکیه باشم، از ترکیه تا سالونیک حرکت کنم، مصارف اولیه که نیاز دارم دو تا 3000 لیر مصارف 0 تا 100 وسایل و تجهیزات و کرای ماشینیم هزینه داره اگر در گروه 4 نفره باشم. البته طبیعتا باید حتما 4 نفر باشین، در گروه های 2 نفر است مشکل میشه، حداقل از 2 نفر بیشتر باشین، چون در قایق سوار میشین، یک تن قایق محکم میگیرین، داخل آب پایین میشین و دیگه تن پارو میزنین، یا 2 نفر پایین. یک نفر امکانش سخت است، چون در مسیر راه دچار مشکل میشی، خطرش زیاد است، تیغ میاره آدم، مشکل ساز میشه، مریض میشین و نیاز دارین حداقل پالتن یک نفر باشه. و دومش، در این مسیر پول هزینه زیادی لازم نیست، 100 یورو در جیبتان باشه دیگه. هزینه هایی که اضافه، که اگر پول اضافه داشته باشین در خانه، بسیار عالی است که ممکنه برگشت بخورین، ممکن است پول نیاز داشته باشین. در سالونیک رسیدین، چون سالونیک جای ماندن نیست، بعضی اگر آشنا دارن میتونن بمانن، ولی کسی آشنا نداره، هر چقدر بمانین مصرفتان بیشتر میشه. و اگر شما حرکت کنین رو به پیش، هیچ مشکلی ندارین، میتونید رایتان ادامه بدین. و یکی پرسان کرده بود که ترکیه الا آلمان چقدر هزینه داره؟ همو اگر بخوام یک حسابی روی دستی انجام بدم، هر کشوری مصارف دارن، که خودتان برین، آدم پر انرژی باشین، آدمی باشین که ورزشکار باشین، حداقل یک گذشته خوب داشته باشین، کوهنوردی یا نظامی باشین، یک آدم معمولی نباشین، خلاصه نکم لحاظ فیزیکی خوبتر باشین. در حدود 1 ماه بگی مد نظر بگیرین تا حدود برسین تا آلبانی، و هدفتان باید اینطوری باشه. اگر از طریق راه یونان میرین، یونان برید سالونیک، از سالونیک کسایی هستن در خوابگاهش برایتان بلیت میگیرن 50 یورو یا هر چقدر، بستگی به تاکسی داره. شما میرین تا لب مرز آلبانی را، از مرز آلبانی پیاده 1 ساعت راه است، نمیخوام چقدر است، راحت رد میشین، سخت نیست. از آلبانی تا سالونیک یک حساب دستی بکنم من، خب این شد خلاص. حساب بعدی محاسبه خرج گیم، خرج گیم خودانداز.
خود انداز فکر کنید 100 یورو 3000 لیر تا مرز کرای تاکسیتان اگر گروه 4 نفره باشین تا مرز مرزی که میرین تاکسی شما را میبره کرای تاکسی 3000 تا 4000 لیر است بین خودتان تقسیم میشه قیمت کشتی از 1000 لیر شروع میشه کشتی نو الا 2500 لیر مصارفتان را بین خود تقسیم میکنین هر نفری حدود از 3000 بیشتر تجاوز نمیکنه اگه 4 نفر باشین اگه 5 نفر باشین کمتر میشه کرای تاکسی تا نفر 700 800 لیر بیشتر نمیشه تقریبا 3000 لیر خرج دارین و 100 یورو جیب خرج که هو همون حدود پول چیتان میشه ساعت یورو پول داخل یونان خرچی داخل یونان یونان تا سالونیک سالونیکی بستگی به آدمهایش داره که آدمهایش از لحاظ فیزیکی قوی باشن مصرف زیاد نکنن بلخرجی زیاد نکنن بدن فیزیکشان خوب باشه غذای به اندازه مصرف کنن بعدش میمانه از داخل کمپ داخل کمپ یا جای خواب روزی 10 یورو ازتان میگیره روزی 10 یورو روزی 10 یورو از شما میگیره هر شب که جای خواب داشته باشید 50 یورو پول تاکسی یا ماشین پول بلیت بهتره بلیت حالی بلیت اتوبوس است یا تاکسی فرق داره بستگی از اون نفر باشه اونجا تی کنین 50 یورو الا آلبانی بعد آلبانی 50 یورو الا سرجم تا بوسنیا سرجم تا بوسنیا دست بالا بگیرین 400 یورو خرج دارین از آلبانی تا بوسنیا یا از سالونیک تا بوسنیا دست بالا 400 یورو دست پایین بگیرین 250 یورو فرق میکنه بعضی بچه ها رفتن 250 یورو خرج کردن بعضی بچه ها رفتن 400 یورو خرج کردن اگر قاچاقبر بیتین قاچاقبر هزینه جداگانه ازتان میگیره یه هزینه خودنده و خودتان برین کنم اسیره بعد داخل کمپ بوسنیا کمپ داره در کمپ میتونید بشینین در آلبانی مونتنگرو بین آلبانی و بوسنیا بین یه هر کشور فکر کنید گردن بگیرن خدا گردنمو نگیره حدود 200 تا از آلبان از سالونیک از 200 الی 400 یورو هزینه دارین از بوسنیا تا اتریش یا ایتالیا در حدودی 500 الی 600 یورو دیگه هزینه دارین ایتالیا برسین از ایتالیا تا آلمان 600 یورو من بنویسم از بوسنیا الی اتریش 600 یورو این یک حساب دست سرانگشتیه که دقیق نیست ولی چیزایی که از بچه ها پرسیدن تجربه گیمای بچه ها 600 یورو و اتریش که برسین دیگه کارتان آسان است از اتریش تا ایتالیا هزینه کمتر است زیاد سخت نیست اصلا سخت نیست مسیر اسلوانی است ما شما را در نقشه شما نشان میتونم چه خزینه داره مسیر سلونی کمی 30 روز پیاده روی داره الا 25 روز خیلی مسیر جنگلی تقریبا مثل یونان است
ما مشکل است. دیگه یونان که شما تیر کرده باشین تقریبا تجربه تان زیاد میشه، مشکل نمیخورین. مثل یونان پلیسایش نداره که دیپورت کنه، سختگیری های اندازه پلیس یونان نداره، راحت تر است. دیگه بستگی به شانس داره، ممکنه در گیر پلیس بیفتین، پلیس بد، پلیس خوب، یا اصلا پلیس نباشه. شانس بستگی به شانس تان داره. یارو رفته سر مرز، در هوا که روشن بوده سر مرز وسایلاش درست جمع نکده، در هوای تاریک چراغ دستی رو روشن کرده سر مرز دنبال وسایلای خود میگرده. همین که سوار قایق شدن از آب تیر شدن، او طرف مرز پلیس اینا رو گرفته. برادر سر مرز اول وسایلاتون حاضر بانین، سر صدا نکنین، تاریک است، او طرف دوربین دید در شب داره، ممکنه چکتان کنه، ترور نکنین، هوشیار باشین کمی. باز ببینید 100 یورو 100 یورو تسالونیک 100 یورو مدل 3000 لیری حدود 150 یورو اون میشه، 150 یورو تا مرز است، 100 یورو الا سالونیک اگر خوب برین. اگر چه کسایی هست که در نیمی را خسته میشن پول بلیط 600 یورو فقط پول بلیط میدن در وسط را، کومیتینی اگزانتی وسط را که نمیتونن چون بسیار وضعیتشون خراب میشه، را ادامه دادن نمیتونن. 600 یورو 700 یورو هم در وسط را اگر شما را کسی همراهی نکنه، دک ماشین درست حسابی نشینید، حتما پایین اتان میکنه. چکین پلیس هست، اتوبوس 100% چکین پلیس داره، پایین میکنه. در برادر 100% ما بهتان اطمینان میدم، پایین اتان میکنم. در موبین راه رای یونان که شما تا یک شهر را میرین، بعد میرید بلیت میگیرین، اگر داخل اتوگار شما را پلیس نگیره یا داخل اما محله که بلیت میگیرین، در مسیر راه شما را حتما پایین میکنه، چک میکنه آیدی کارتتان. چی گفته شما یک مهاجر خارجی آیدی کارت هم داشته باشین، آمدین از طرف مرز میرین طرف داخل یونان، حتما چکتان میکنه. اگر اونا 100% میفهمن، بدون دوباره دیپورتتان میکنه خیلی راحت و همه زحمات رو دست میره. و هر گیمی که بود از 600 یورو با زوانت شما ضرر کردین، پس میان تلفن میخرین، کرای تاکسی از مرز نفر 1000 لیر 1200 لیر 1500 لیر از مرز تا استانبول است. دیگه غیر از او که لباس هایتان رو میگیره، تلفن هایتان رو شکسته میشه، از کار میمانید، دیسپایتان رو گار میشه، آسیب میبینین، سرکار رفتن نمیتونید، یک مخانه خواستین، عقب میمانید. خلاصه 600 یورو حتما ضرر میکنید. الان من سرجم حساب میکنم 100 یورو، من از یونان به طرف حساب میکنم 100 یورو 400 جمع 600 هزار، هزار جمع 200 یورو بگیم، 160 یورو رو 200 یورو حساب کن، فکر کن 1000-1200 یورو شما هزینه دارین فقط تا اتریش برسید. اتریش رسیدین دیگه بلیط ماشین هست، ارزان آخه گیرون نیست، 20 یورو 50 یورو 60 یورو الا 100 یورو شما را در نقطه کشورهای اروپایی شما را میرسانه. تمام هزینه تان تا 1500 یورو شما میرسین هر جای اروپا بخواین، اما باید شما کوشش کنین، دست بر ندارین، تلاش کنین.